صورتی سلام، من مهسا هستم. به دنیای من خوش اومدین. اول از همه میخوام قبل از اینکه بریم سراغ این که این ویدیو در مورد چیه و موضوعش چیه و این صحبت ها، ازتون یه معذرت خواهی بکنم بابت هفته گذشته که هیچ ویدیویی نداشتیم، چون من یه مقدار مریض بودم، حالم خوب نبود. الان هم همچنان حالم خوب نیست، یعنی همه الان چشام اگه ببینین خیلی افتاده و ورم کرده و ایناست، چون خیلی حالم بد بود. قشنگ گرفتم 2-3 ساعت خوابیدم دیگه. با خودم گفتم که پاشو ویدیو تو درست کن که اگه قرار باشه به این مریضی محل بذاری حالا هستش. موضوع ویدیو این هفتمون خیلی ساده است. پرسیده بودیم که تو ابروهاتو چجوری میکشی، روش کشیدن ابروهاتو به ما هم نشون بده. تو این ویدیو میخوایم با هم دیگه ابروهامونو بکشیم، پس همراه من باشین بریم که ببینیم چجوری میشه از یه ابروی خالی نصف کاره یا ابروی درست حسابی مثل این چیزی که الان هست در بیاریم. راستی قبل اینکه بریم سراغ ویدیو یادم رفت بهتون بگم، اونایی که تازه اومدین و اولین بار ویدیوهای منو میبینین، یادتون نره حتما کانال یوتیوب رو سابسکرایب کنید، پیج اینستاگرام هم فالو کنید که بتونین ویدیوهای دیگه من رو هم ببینین و منم خیلی خوشحال میشم که شما هم تو جمع صورتی ما باشین. خب من الان با آرایش بدون ابرو اومدم خدمتتون. میبینین که خیلی بیحال دیگه، یعنی توی آرایش هر چیزی نباشه این ابروه باید حتما باشه، چون اصلا فرم میده به صورت. حالا یه عده‌ای هستن که خودشون ابروهاشون خیلی خوب و پرو، حالا حداقل اگر خیلی هم پر نیست ولی جلوه داره، کاملا مشخص تو صورتشون. من که دیگه ابروام خیلی هم خالیه و تقریبا دومش هم اصلا نداره، حتما باید ابروام بکشم. خب یه نکته مهمی هم که هست اینه که اگه ابروتون برداشته و تمیز باشه نتیجه کارتون خیلی بهتر میشه وقتی ابروتون رو میکشین. ولی اگه ابروتون رو بر نداشته باشین و مثلا از خط بیرون باشه و اینا، خب وقتی هم خط رو میکشین بازم اون ابروها که بیرونه یه مقدار اون نتیجه نهایی رو از قشنگیش کم میکنه. خب من برای بیس ابروم از ژل ابروی دیگو دالا پالما استفاده میکنم، شماره 2، و با براش بیچ کازمتیک شماره 12 ابروم میکشم. براشمون باید سرش نازک باشه که بتونیم باهاش خیلی دقیق بکشیم و یادتون باشه ژل ابروتون هم زیاد بر ندارین ازش. حالا من میام در درجه اول زیر ابروم رو یه خط میندازم، یعنی خط زیر ابروم رو مشخص میکنم. بعد بالای ابرومو از نصفه به سمت دوم انتهای ابروم اونم خطش رو مشخص میکنم، ولی این سر ابرومو خط نمیکشم. تقریبا از اینجاها شروع میکنم یه خود جلوتر از نصف، چون سر ابرو نباید خط مشخصی داشته باشه. اینجا این نورم تو چشمه، درست نمیبینم کجا رو کشیدم کجا رو نکشیدم. حالا میام با همون ژل ابروم داخل این کادری که کشیدم رو پر میکنم. بعد مرحله بعدی دیگه قلممو باهاش ژل بر نمیدارم، فقط این خطی که این زیر کشیدم سر ابروم اینجوری سعی میکنم رنگشو پخش کنم به سمت بالا. تا الان این شکلی شده. حالا با یه دونه از این براشای ابرو با اینا هم ابرومو شونه میکنم و هم این سر رو اینجوری میکشم روش که اون رنگی که ژل ابرومون داره یه مقدار رو سر ابرومم پخش بشه. رو نه، توی سر ابروم. چی میگن؟ روز تو اینجا دیگه. که یه حالت محوی رنگ بگیره ولی خط نداشته باشه، خیلی هم پر رنگ نباشه. اینجوری. تو مرحله بعدی با استفاده از یه ماژیک ابرو میام قسمت‌های خالی ابروم رو دونه های مثل حالت موی ابرو میکشم که من الان برای این کار از ماژیک ابروی تتوی کاپریس استفاده میکنم. رنگش هم
توش حالت مو میکشم. این ماژی که چون سرشم کجه اینجوریه، میبینین؟ این خیلی راحت باهاش میشه این کارو کرد. این قسمت نوک ابرومم صاف به سمت بالا شروع میکنم، بعد کم کم خمش میکنم به سمت انتهای ابروم. اینجا رو هم دونه های مو میکشم. دقیقاً مسیر طبیعی موهای ابروتون رو باید دنبال کنی. و مثلا اینجا که میرسین اینجوری میشه زاویه. زیاد هم تعداد اینا رو زیاد نمیکشین یا خیلی محکم بکشین که پررنگ بشه، چون وقت باز یه دست میشه ابروتون و از اون حالت طبیعی خارج میشه. الان تا اینجا کشیدن ابرومون تموم شد. حالا باید اگر لازم باشه خط زیرش رو صاف کنیم. من تقریبا اکثر مواقع نیازی ندارم که زیرش رو صاف کنم، تمیز کنم، ولی یه وقتا پیش میاد که ممکنه دستمون بلرزه یا به هر دلیلی یه مقدار زیر ابرومون خطش صاف و تمیز نباشه. از یه دونه کانسیلر استفاده میکنیم. حالا هر کانسیلری که بود فرق نمیکنه. از یه کانسیلر استفاده میکنیم با یه براش اینجوری تخت، براش کانسیلر تخت برمیداریم، یه کوچولو کانسیلر برمیداریم و زیر ابرومون رو تمیز میکنیم. مخصوصا این انتهای ابرو. وقتی کشیدیم شروع میکنیم با همون براش آروم پخشش میکنیم به سمت پایین. مواظب هم باشین که توی ابروتون نرین. اگر جای دیگرش هم خرابکاری شده با همین تمیزش میکنیم. تا اینجا تقریبا ابرومون رو کشیدیم و کاملا درسته. تفاوتش هم میتونین ببینین دیگه این دوتا ابرو رو با هم. ولی من یه کار دیگه هم که میکنم برای اینکه هم یه مقدار طبیعی تر میشه باز رنگ ابروام، هم با اینکه این ژل ابرویی که دارم اصلا پخش نمیشه، یعنی به هیچ عنوان در طی روز وقتی میزنم نه پخش میشه نه کم رنگ میشه نه به جایی میماله، یعنی دست بکشم پاک بشه و اینا، اصلا این اتفاقا نمیفته. ولی برای اینکه خیالم راحت تر بشه یه مقدار پودر فیکس میزنم روی ابروم، خیلی کم، و بعد یه مدت که گذشت پاکش میکنم. و اول هم بزنید یه مقدار پماد خشک بشه بعد این کارو بکنید، چون اگه خیلی خیس و تازه باشه روش پودر بزنید قشنگ گل میشه دیگه. حالا یه 2-3 دقیقه صبر میکنم، بعد با همین براش ابرو شونه میکنم ابرومو و صاف میکنم و این پودرا رو هم از داخلش پاک میکنم. خب اینم از ابروی کامل شده من. حالا من اون یکی ابرومم سری میکشم برمیگردم پیشتون. اینم از ابروهای من که خب من اکثرا حالا چه برای روزمره چه مهمونی ابروامو همین شکلی میکشم، چون ابروام خالیه سعی میکنم همیشه کامل انجامش بدم. ولی شما اگر ابروتون مشکل خاصی نداره میتونین صرفا مثلا صابون ابرو بزنین که یا ژل ابرو که ابروتون صاف بشه، صاف بمونه، و بعدم با یه ماژیک ابرو جای خالیش رو مو بکشین. ولی خب دیگه کسایی که مثل من ابروشون کلا نصف کار هست یا خیلی خالیه، این روش به نظر من بهترین روشه. تو این روش هم میتونین از صابون ابرو استفاده کنین که صاف وایسه یا حتی ژل ابرو. ولی خب به نظر من الان ابروهای من تا اینجا اوکی هستش. مرسی که ویدیو رو تماشا کردین. لطفاً برای حمایت از من لایک کنین و برام کامنت بذارین، و اگر هنوز صورتی نشدین همین الان حتما قبل اینکه یادتون بره هم کانال یوتیوب من رو سابسکرایب کنید و هم پیج اینستاگرامم رو فالو کنید، و اینکه یادتون نره همدیگر رو دوست داشته باشین. خدافظ.